سلام، سلام سوخ، سلام سرزمینی سبز و ناهموار کوهستان. سلام ای دامنی خوش پیچ و تاب ملبد و لازور. سلام گلدسته بشکفته اندر سنگ و سنگستان. توی طرح یقین از بهشتی دور. در این شام غریبی ها به یادی نور می نالم، به یاد خنده خورشید صبح با صفای تو که همچون چهره مادر بروی زندگانیم ضیای زندگی ریزد ز تار قله های تو. من اندر شام غربت دیدم با چشم جان و دل که تو سرمطلع نور و تراوت بوده ای سوخ. منی معجزه جویی کو بکو سرسان، منی معجزه جویی کو بکو سرسان. سرانجام فهمیدم آخر تو خود معجزه طبیعت بوده ای سوخ. الا ای سوخ، الا ای سرزمینی نازنینی من، الا سنگی رهت تختی برینی من. برای دیگر شاید تو تنها منزلی زیستی، برای من وطن هستی، وطن هستی، وطن هستی. تو هستی خانه و خاک همه اولاد و اجدادم. تو هستی جوهر بنیان و بنیادم. تو هستی آب و خاک این سرشتی من. الا ای سرزمینی سرنوشتی من. الا ای سوخ، بصد جان با تو پیوندم، اگر چند که دورم از کنار پربهار تو. تو را در خود پرستم من، نه خود را در کنار تو. الا ای سوخ، من از تو غیر تو چیز نمی خواهم، فقط در صحنه تاریخ و هم در صحنه فرهنگ و هم در صحنه عشق و هم در صحنه مردی و هم در صحنه انسانی و ایمان سلامت ماندنت خواهم. سلامت باش، سلامت باش تا فردا زی بعدی من تواند کودکی من هم به لفظی تاجیکی گفتن سلام ای سوخ.